مصیبت اینه شما به ظاهر شیعه هستید، در عمل شما ناصبی هستید. شما اگر در ناصبی نبودید به چه مجوزی کسی که براءت از اهل بیت علیهم السلام میکنه او را مهدور الدم میدارید؟ خامنه‌ای اگر ناصبی نبود، بله این ایام تخریب بقی هست، بیاد خامنه‌ای چرا سخنرانی نکرده برای بقی؟ چرا خامنه‌ای برای بقی سخنرانی نکرد؟ در این 34 سال یک سخنرانی نکرد. چرا نکرده؟ معلومه که این ناصبی هست. چرا تو ناراحت میشی اصلا؟ تو که اگر خامنه‌ای اگر حرامزاده نیست، خامنه‌ای اگر ناصبی نیست، خب من اینجا ابوبکر عمر را بدل خامنه‌ای رو که نگفتم. خب معلومه که این در باطن اونها رو دوست داره این ملعون. لذا بینندگان عزیز من، اگر خامنه‌ای ناصبی نبود، اگر ولی این نظام ایرانی نظام دشمن با اهل بیت علیهم السلام نبود، اینطوری موقف شدید اختیار نمیکرد بر علیهش.